همونایی که دختراشون زنده گور میکردن، بعد پیامبر بهشون گفت که بهش زیر پای مادرانه و مادران امروز دختران فردا هستن، دختران دیروزن. بهش زیر پای همین مادران قرار داد و تسلیمشون کرد و از کانال مادر بهشت رو برای خودشون میخریدن. این امنیتی است که اسلام آورده. امروز دوباره مادران امروز و فردا رو و مادران فردا که دختران امروز باشن دوباره منحرف میکنن. عکسش زدن پشت شامپو و صابون که به فروش برسانن، آوردنش لختش کردن و عامل قتل و جرم و جنایت و ایدز و ابولا و بیماری های عفونی در جامعه قرار دادن و عامل خونریزی و فساد و تباهی و اسراف و عیاشی و انواع میکروب ها برای جامعه قرار دادن. اما اسلام آورد، در نتیجه الان چند میلیون در دنیا مصاب به ایدزن که امنیت ندارن. اسلام آورد دختری که به زندگی گور میکردن برای فحشا با این کنیزک ها در عرب جاهلیت، اونها رو آورد گفت بهش زیر پای اینهاست. الجنت تحت اقدام الامهات. امنیت برای جامعه خرید. به جایی رسون که حضرت عمر رضی الله عنه میفرمایند امروز روزی بر اسلام رسیده از برکت اسلام که یک زن به تنهایی از مدینه در تاریکی شب در این بیابان برهود تا پایتخت یمن صنعا می رود، بجز الله از الله بر خود از چیزی دیگر هراسان نیست و نمی ترسد، فقط از الله می ترسد. چقدر امنیت ایجاد کرده. الا به ذکر الله تطمئن القلوب. ابن القیم جوزی رحمت الله علیه هنگامی که میخواد این آیه رو شرح بده 9 تا سبب برای انشراح صدر بیان میکنه. 9 سبب، 9 عامل برای منشرح شدن صدر، برای آرامش دل و جان و روح و روان. اسباب و شرح صدر. بزرگترین عامل انشراح صدر ابن القیم میگه الهدى و التوحید، هدایت و توحید. اگر هدایت و توحید بزرگترین عامل انشراح صدره، شرک و تعدد در خدایان، وقتی قلب انسان متمرکز باشه به یک نقطه‌ای که کل نظام هستی به اون مرتبطه و همیشه پایداره، این قلبم پایداره. و وقتی قلب انسان مرتبط به فنا باشه، این خداش مرد به خدای دیگه متصل میشه. هر روز صدها خدا برای خودش ایجاد میکنه، در نتیجه دل پراکنده میشود. پس بزرگترین عامل برای انشراح صدر میگه توحید. دل رو یک پارچه میکنه، توحید خداوند. لا اله الا الله، الله. این اسامی خدا که تو نماز برده میشد، الله، الرحمن، الرحیم، به محتویاتش هم و پیامهای این نامها انسان پی ببره، توحید داشته باشه، در هدایت کامل باشه، به اندازه کمال در هدایت و توحید به همون اندازه آرامش دل دارید و انشراح صدر دارید. الم نشرح لک صدرک، الم نشرح لک صدرک. این منت خدا بر پیامبره. الم نشرح لک صدرک، این سوره خصوصیه، سوره انشراح. و وضعنا عنک وزرک الذی انقض ظهرک. نزدیک بود کمرت رو خرد کنه. انشراح بزرگترین عاملی که پیامبر انشراح صدر داشت توحید و یکتاپرستی بود. در نتیجه اولین کاری که کرد 13 سال همه بت‌ها رو خرد کرد، تو دلها خردش کرد. اول بت‌ها رو تو دلها کمرنگ کرد، بعد از 13 سال آمد بت بیرونی رو خرد کرد. این نکته در دعوت خیلی مهمه. اول ریشه بت‌ها رو تو دلها سوزون، اونم با قناعت.
13 سال فقط عرب وادار کرد که فکر بکنه. فکر کردن یاد عرب داد که این سنگ ها چیه، این مجسمه ها چیه. 13 سال فقط میگفت فکر کنید. وقتی فکر کردن الله واحد رو پیدا کردن. وقتی الله واحد پیدا کردن خودشون هم یک پارچه و واحد شدن، آرام گرفتن. دیگه گفتن الله اکبر. دیگه 360 بود نمیدیدن. وقتی چشم پراکنده شد دلم پراکنده میشه. هدایت و توحید بزرگترین عامل انشراح صدره. دومین عامل ابن القیم میگه النور الذی یقذفه الله فی قلب العبد. اون نور ایمانی است که خدا تو دل یک بنده قرار میده. چه دلی به خدا تو نشون دادی که خدا این نورش رو بلند بکنه بندازه تو دلت. و در وصف ابوبکر صدیق پیامبر صلی الله علیه وسلم میگه ابوبکر صدیق این شایستگی رو پیدا نکرده و این جایگاه رو پیدا نکرده مگر با نوری که خداوند پرت کرد تو دل او. از خدا بطلب تا دلتو آماده بکنه و این نور خودش، الله نور السماوات و الارض، پرت بکنه تو دلت. نور ایمان. فإنه یشرح الصدر و یوسعه و یفرح القلب. چه تعبیرای زیبایی داره. من همه تعبیراش ننوشتم. من شاید 7-8 صفحه رو تو یک صفحه خلاصه کردم. همین 2-3 جمله میگه وقتی خداوند این نور رو پرت میکنه تو دلت وسیع میشه، وسعت پیدا میکنه و قلبت مسرور میشه. نور ایمان روشنایی است. همینطوری که این نور ما رو آرامش میده، نور ایمان دیگه آرامشش خدا میداند. الله نور السماوات و الارض. امام ترمذی در جامع خودش روایت میکنه از پیامبر صلی الله علیه و سلم که میفرمایند قال رسول الله صلی الله علیه و سلم اذا دخل النور القلب انفسح وانشرح. قالوا وما علامة ذلك يا رسول الله؟ قال الانابة الى دار الخلود والتجافي عن دار الغرور والاستعداد للموت قبل نزوله. امام ترمذی روایت میکنه که پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند وقتی که نور ایمان بر دل مؤمن و بر دل مسلمان و بندگی خدا وارد شد، انفسح، دل وسیع میشه، و انشرح، و آرام میگیرد. سوال کردن یا رسول الله ما علامت ذالک؟ علامت و نشانه این که دل وسیع میشه و منشرح میشه چیه؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند وقتی دل آرام گرفت و وسیع شد، الانابة الی دار الخلود، مشتاق آخرت میشه. تو اون دل شوق و اشتیاق آخرت میاد. و از دار فنا تجافی میکنه، فاصله میگیره. همینجور که در دنیاست احساس میکنی که این برای این دنیا ساخته نشده. بعضی انسان ها همینجور که روی این زمین دارن حرکت میکنن، از حرکتشون میگی این آینده بزرگی داره، این آینده درخشانی داره. و بعضی از مسلمان ها همینطور که راه میرن میدونی که اینها مال این دنیا نیستن. در صدر اسلام هم نشانه های زیادی داشتیم که دیشب من به 10 تاشون اشاره کردم. خلفای راشدین و عشره مبشره روی زمین راه میرفتن، پیامبر اشاره میکرد که اینها بهشتی هستند. اینها بهشتی هستند. چون از راه رفتنشون و از حرکتشون مشخصه که اینا مال این دنیا نیستن و دل به این دنیا نبستن و مشتاق آخرتن. و دعای حضرت عمر رضی الله عنه که همیشه دعا میکرد خدایا شهادت در راه خودت و مردن در شهر پیامبرت نصیب من کن. تعجب میکردن صحابه، شهادت باید به جهاد بره، خارج از مدینه بره، چطوری میگه شهادت در راه خودت و مرگ در مدینه؟ تا این که در محراب رسول الله صلی الله علیه و سلم
توسط ابولؤلؤ مجوسی ایرانی که آرامگاه بزرگی الان در کاشان هم براش درست کردن. در کاشان اگر برید یک آرامگاه بزرگی به عنوان مرد بزرگی که بزرگترین خدمت به جهان اسلام کرده و این مرد خطرناک رو از بین برد. در خود محراب خنجر ناجوان مردانه از پشت وارد کرد و دعای عمر مستجاب شد. اما قبل از اینکه شهادت نصیبش بشه سوال کرد چه کسی منو ضربه زده؟ پسرش گفت که ابولؤلؤ مجوسی. گفت الحمدلله که یک مسلمان به من ضربه نزد. گفت بابا و عبدالله پسر بزرگش برو پیش ام المؤمنین عایشه سلام منو بهش برسون، بگو بابا سلام میرساند. و بابا که امیر المؤمنین باشه، خلیفه مسلمین باشه، خنجر خورده و این خنجر بوی شهادت ازش میاد. اگر من در این ضربه مردم و شهید شدم شما اجازه میدی که من بیام کنار شوهرت که رسول خدا صلی الله علیه وسلم باشه و کنار بابای تو اونجا در حجره تو و خانه تو دفن بشم؟ من دوست دارم اونجا بخوابم، ولی اونجا مال توست، یکی شوهرته یکی باباته، شاید تو دوست داری اونجا بخوابید. ام المؤمنین عایشه رضی الله عنهما گفت برو به بابا سلام برسون به امیر المؤمنین، بگو من از حقم تنازل میکنم و اینجا رو به شما اهدا میکنم. یادتون میاد دیشب گفتم که رسول الله صلی الله علیه و سلم در وصف ابوبکر و عمر میگفت دخلت انا و ابوبکر و عمر، خرجت انا و ابوبکر و عمر. از بس که دوستشان داشت و بهشون نزدیک بود همیشه میگفت من و ابوبکر و عمر داخل شدیم، من و ابوبکر و عمر خارج شدیم، من و ابوبکر و عمر اونجا رفتیم، من و ابوبکر و عمر از اونجا آمدیم. و امیر المؤمنین اون ضربه شهادتش بود و دعاش مستجاب شد و دلش همیشه هوای آخرت داشت، چون که منشرح صدر شده بود و نور ایمان بر اون تابیده بود. دیگه به این دارالفنا اعتنایی نمی کرد، اما دارالفنا رو آباد کرده بود با عبادت و تقوا و عدالت و دادگری که داشته. و علمای بزرگ میگویند اگر که احساس میکنید دلت سنگین میشود، دلت سخت میشود، زندگی امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رو مطالعه بکن. ما فکر میکنیم اون مرد خشنی بوده، نه، مهربان بوده، خیلی مهربان بوده و مهربانیش در حق ما ایرانی ها ثابت شد که دین را برای ما آورد، وگرنه باید الان آتش میپرستیدیم. آتشی که با آب خنثی میشه و آبی که با باد خنثی میشه. فکر نکنی آتش قوی شایستگی خدا بودن داره. این آتشی که همه چیز میسوزونه با آب خنثی میشه، آب بریز روش خاموش میشه. پس این نمیتونه خدای ما باشه. آتشی که خاموش میشه نمیتونه خدا باشه. اون رب العالمینی که خاموش نمیشه. و ام المؤمنین عایشه بعد از اینکه رحلت نمودن در قبرستان بقیع دفن شدن. الان رسول الله صلی الله علیه وسلم و ابوبکر و عمر این ستا در حجره ام المؤمنین عایشه خوابیدن. و التجافی عن دار الغرور و الاستعداد للموت قبل نزوله، و آماده مرگ بودن قبل از اینکه مرگ برسد. وقتی نور ایمان میتابد در تاریخ بشریت گذشته و معاصر و آینده، بجز در فرهنگ اسلام و در ابناء مسلمین و فرزندان مسلمین، در هیچ ادیان منحرفی امروز این نیست که
طرف به خاطر رضای خدا با این همه آرزوهاش در سن 15 سالگی و 16 سالگی و 18 سالگی هنوز زن نگرفته، هنوز خونه درست نکرده، هنوز تحصیلاتش کامل نشده، هنوز آرزوهای متنوع و مختلفش فراهم نشده، 10 کیلو TNT به شکمش ببنده، به کمرش ببنده، بره خودشو منفجر بکنه و 100 تا صهیونیست بکشه. واقعا این چیز عجیب و غریبه برای یهود. این در فرهنگ شهادت طلبی فقط در فرهنگ غنی اسلامی هست که دارالسلام و دارالخلود و رضای رب العالمین در نتیجه نور ایمانی که بر دلش میتابه. امروز اگر عالم اسلامی با میلیون ها جوانش ورق بزنید، چند میلیون آماده شهادت رو میتونید. در کشور افغانستان وقتی که روس‌ها وارد شدن فقط 5000 جوان سعودی که میلیونر بودن اونجا بودن برای شهادت رفتن. 5000 فقط جوان سعودی بین 15 سال و 18 سال و 20 سال و 25 سال، اونهایی که مرسدس بنز زیر پا کردن، نه اون گداگشنه ها. اسلام دین تروریستی نیست، ولی اسلام با اونهایی که قلدرن افرادی رو تربیت کرده، همونطوری که اونها زندگی رو دوست دارن، اونها مرگ در راه خدا و مردن در راه خدا رو دوست دارن. اولین عامل هدایت و توحید، دومین عامل نور ایمانی که بر دل انسان میتابد، سومین عامل علم. وقت ما هم تمام شده، فردا شب انشاءالله به 2 تا از عوامل دیگر میپردازیم. قرار نشده بیش از نیم ساعت مصدق عزیزان بشیم، دنبالش انشاءالله فردا که انشاءالله تو حافظتون بمونه، تو ذهنتون بمونه. ما هم داریم ضبط میکنیم، انشاءالله این فیلم بعد از رمضان میکس میشه. دوستانی که علاقه‌مندن میتونن دوباره مروری بکنن و به دوستانشون اگه اشکالاتی هم داره برطرف بکنن، تذکر بدن و در اختیار دوستانشون قرار بدن. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد لله رب العالمین. اگر موافق هستید از برادر مستطارم خواهش بکنیم چون جمعه برای تنوع شده یک نشیدی بخونن، شما رو به خدا میسپاریم. جزاکم الله خیر.